این آستان چو باغ جنان پایدار باد، چون مهتاب در فلکش بر مدار باد، چون کو سرفراشته در روزگار باد، چون فرش بر ثبات خود امیدوار باد، تا ابر و باد و دور قمر گرم کار باد، دارالعلوم عالی دارالقرار باد، دارالعلوم عالی دارالقرار باد. ما بعد درس‌های سابقه و به خاطر منفعت شخصی خود، به خاطر کاروبار، هر کسی که کلینیک درست میکنه و یا مؤسسه خیریه تیار میکنه، حتما یک اصولنامه، یک قانوننامه و یک دستورالعمل و یک مرامنامه داره که داره. زیرا نمیشه که کار یک شرکت، کار یک اداره، کار یک مکتب و یک کلینیک و یک دفتر حتی خورده این بدون قانوننامه پیش بره. پس چی گمان میکنید که خداوند تبارک و تعالی که خالق تمام کون و مکان می باشه، خالق تمام عالم می باشه، او کدام دستورالعمل، کدام قانوننامه و اساسنامه نگذاشته نسبت به او کسانی که به این عالم میه، نسبت به او کسانی که اونا مکلف به انجام بعضی از امور به خاطر پیشبرد عالم و به خاطر سیر و سوق عالم به طرف مقصود و هدف عقل محال میدونه. عقل ایره نمیپذیره که ما و شمایی که یک معمولی دفتر تیار میکنیم، قانوننامه، اصولنامه داشته باشیم، لیکن پروردگار قانوننامه نداشته باشه، پروردگار اصول و ضابطه نداشته باشه برای ما و شما. از این جهت حضرات علما رحمهم الله میفرمایند که هرگاهی که خداوند تبارک و تعالی و اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه، وقتی که انسان در روی زمین خلیفه قرار میده، به طور عامل، به طور کارگر و بلکه سرپرست روی زمین قرار میده، حتما عقل باعث میکنه ما و شما که این را بپذیریم که به او اصولنامه هم داده میشه. در مرحله اول همی که یک چراغ خداوند تبارک و تعالی در نهاد او مینهه به نام عقل و او را تمییز و برتری میده از سایر موجودات زنده مانند حیوان به وسیله ای عقل، تا ای که حسن و قبح اشیا را با عقل درک بکنه، بدانه یک چیز به حیثیت شخصی یک نفر، به حیثیت خانوادگی یک نفر، به جایگاه و مرتبه اجتماعی یک نفر فایده داره، پس او حسن می باشه
و یک چیز به این مراتب سگانه ضرر داره، پس می باشه همون چیز قبیح، زشت و ناپسند، تا ای که به سوی یک چیز میلان بکنه و رغبت و از یک چیز نفرت بکنه و دوری بجویه. حتی در قلب بعضی از افراد خداوند تبارک و تعالی این چیز الهام میکنه که یک اصول نامه نسبت به قوم خود، نسبت به قبیله خود، نسبت به افرادی که به تحت فرمان او می باشه وضع بکنه که این را احکام وضعیه و قوانین وضعیه گفته میشه، تا ای که به وسیله این قوانین وضعیه و احکام وضعیه حفظ مال، حفظ جان، حفظ آبروی افراد یک مجتمع و یک جامعه انسانی باشه. ولیکن از او جایی که عقلها مختلفه، از همون دم خلقت عقول مختلف می باشد، در مابین جنس های متفاوت و حتی در مابین افراد یک نوع و یک صنف هم مختلف می باشه عقول. عقل ما تا عقل یک نفر دیگر، قوت عاقله یک نفر تا قوت عاقله دیگر، این با هم دیگر تفاوت خلقی داره، خلقتاً متفاوت می باشه. و دومی که علاوه بر اختلاف های خلقی عقل و عقول با هم دیگر، عقل هر چیز باز درک کرده نمیتونه. درسته تا محدوده کاری خود خو پیش میره، حسن و قبح، بدی و خوبی بعضی از اشیاء را درک میکنه، لیکن عقل مانند یک کفه ترازو می باشه. بروی کفه ترازو به اندازه وسعتی که همین کفه داره یک چیز جا میشه، بیشتر از او کجا نمیشه که کفه از او 2 کیلو تا 5 کیلو تقاضا میکنه شما بار 1 تونی بالا از او بندازه. پس عقل هم می باشه ترازوی حسن قبح، کفه های خود تعیین و تشخیص حسن قبح، لیکن به اندازه خود کار میکنه. از این جهت پس هر چیزی که ما بیایم به مقیاس و به پله عقل اگر بسنجیم، جوابگویی خلقتاً عادتاً کرده نمیتونه، مشاهدتاً هم او جوابگویی کرده نمیتونه، بلکه چون در مقابل عقل شهوت‌های، در مقابل عقل قوت‌های غضبانی، غریزه‌های دگیه که او اکثراً به طرف شیطنت، به طرف حیوانیت پیش میره، پس گاه اوقات چی که اکثر اوقات ولو اتبعت اکثر من فی الارض لیضلوک عن سبیل الله، اکثر مردم همینطوره که عقل آنها مغلوب قرار میگیره، مغلوب خیالات، مغلوب اوهام، مغلوب وسوسه ها قرار میگیره. پس میبایست که این عقل خود پناه بده به یک چیز دیگه و پناه بگیره به یک چیز دیگه، نور بگیره ای چراغ، انرژی بگیره ای چراغ از یک خورشید تابناک همیشگی. همونطوره که مهتاب به ذات خود کمال یا نورانیت و زیب و زینت از برای او نمی باشه، تا هنگامی که به دامن آفتاب خود اندازه و نور از آفتاب نگیره، به مو ترتیب عقل هم
رفته رفته فاسد و بعدا کاسد میشه، در صورتی که در پرتو یک خورشید که به نام شریعت می باشه قرار نگیره. پس لازمه، چون که عقل به تنهایی خود تمام مصالح زندگی بندر نمیتونه که تکاپو بکنه. احکامهای وضعی و قوانین وضعی همیشه در حال تغییر و تبدیله، حتی نسبت به یک حکومت، نسبت به یک جامعه میبینیم که در حال تبدیل و تغییر میباشه. چرا؟ به خاطری که عقولی که این قانون نامه را تیار کرده و این احکام وضعی را توشیح و تنقیح کرده، و عقول این صلاحیت نداره که تمام مصالح بنده و یک اجتماع خاص یا عام را از اول تا به آخر خود دنیا ای بتونه که مد نظر قرار بده. از این خاطر لازمه که حتما قانون دیگه باشه که خالق بشر و خالق دنیا و خالق عالم این قانون گذاشته باشه. اولا یعلم من خلق و هو اللطیف الخبیر. خداوند تبارک و تعالی بر تمام مصالح عباد، بر تمام اون چیزی که به خیر و صلاح بنده می باشه، از دم خلقت، آوان خلقت که حضرت آدم علی نبینا و علیه السلام خلق کرده تا به قیام قیامت، بر تمام مصالح بنده های خود جزئی و کلی با خبر و عالم می باشه. پس قانونی که خدای عالم تیار بکنه، رب عالمین تیار بکنه، تا به قانونی که ما و تو یک شخص دیگه تیار میکنیم، زمین تا آسمان با هم دیگر فرق داره. در او تمام مصالح جزئی و کلی یک بنده نهاده شده که به همین قانون و به همین چیزی که خالق عالم وضع میکنه نسبت به بنده های خود گفته میشه دین، گفته میشه شریعت، گفته میشه ملت. گاه اوقات احکام متحد المعال میباشه، نسبت به همگی بنده ها یکسان میباشه. او طور احکامی که متحد المعال و نسبت به همگی بنده ها علی السویه میباشه، وقتی که در یک چوکات قرار میگیره او را ملت گفته میشه. ملت ابراهیم حنیفا، ملت ابراهیمی، ملت حضرت آدم، ملت موسی، در ملت همگی علی السویه میباشه. و اکثرا همون چوکات ها و بنیاد های کلی مثل توحید، مثل رسالت و مثل معاد، اینا هم امور کلیه که هیچ دین از ادیان، از آدم تا خاتم ناگزیره که بر همین منوال رفتار بکنه. اگر اون نفره که با حضرت آدم می باشه و او کسی که پیرو خاتم می باشه در یک سر سوزن با همین امورات تفاوت نمیکنه، و اگر تفاوت بکنه او بالکل معلومه که بعضی اشخاص از این جاده و از این قانون نامه خودخور به عقب کشیده و به طبق زو راه نمیره. ولیکن ولکل جعلنا شرعة و منهاجا، بعض دیگه احکام خصوصیه که نسبت به این امت، نسبت به این امت، نسبت به این امت گذاشته میشه و خاص میشه که او را باز شریعت گفته میشه، او را دین گفته میشه. شریعت مقدس اسلام، شریعت موسی کلیم الله، شریعت حضرت آدم، شریعت ابراهیم خلیل الله علی نبینا و علیهم الصلاة والسلام. و به هر ترتیب
چون عقل کافی نیه، لحاظا قانون نامه دگه میخواه که عقل میبایست خود به او برابر بکنه و خود را با او همترازو بکنه و از او انرژی بگیره و قوت و نورانیت و زیب و زینت بگیره، که همین اصول و چوکات گفته میشه دین. پس عقل تقاضا میکنه که دین باید باشه، قانون نامه الهی باید باشه. عقل تنها خود او کفایت نمیکنه به که حسن و قبح اشیار و حکم باز بر یک چیز بکنه. نه، ان الحکم الا لله. درسته عقل درک میکنه، ولیکن حکم از آن کی؟ از آن پروردگار خداوند تبارک و تعالی حاکم می باشه. همونطوری که همین قانون بشری، قانونی که به افغانستان او طرح شده، ماده ها، قانونی که به کشورها طرح میشه، او قانون مشتمل می باشه بر قواعد کلیه که از هر جزء او یک مسئله میتونه استنباط باشه و گرفته باشه. همین قانونهای وضعی بشری را حتی عامه افراد یک کشور نمیتونه بدانه، نمیتونه بفهمه و نمیتونه که از او چیزی بگیره، یک مسئله استنباط و استخراج بکنه. لازمه که اشخاصی که قانون خوانده، سالها ای را تجربه کرده، درس و تدریس و تدرس کرده و ممارست کرده، در فاکولته و پوهنځی قانون او سالها درس خوانده و قانوندان و قانون فهم شده، به خاطر فهم قانون موت و یکی دیگه از رعیت به او مراجعه بکنه. با قانوندان میبایست مراجعه باشه. پس معلومه که فهم قانون به خاطر کلیتی که دارد، به خاطر تقریبا اجمالی که در از او می باشه، هر کس این صلاحیت نداره که بدانه و بفهمه. وقتی که قانون بشری همینطوره، قانون پروردگار که در چوکات کتابها و صحیفه های پروردگار نازل میشه بر عباد، او هم برتر می باشه از این که عقل هر کس بیا در او دم بزنه، بیا در او مجال داشته باشه. نه، قانوندان میخواد که این قانوندان های ظاهری وقت قانوندان میشه که به فاکولته و به موقع پوهنځی مخصوص قانون به زیر نظر اساتید مجرب این آموزش ببینه و قانون بارها و کرات و مرات تحرو بکنه. پس قانون نامه الهی هم فهم او چون که در خور هر کس نمی باشه و هر کس این صلاحیت نداره، لازمه که او طور اشخاص باشه که او به تحت تربیه مستقیم پروردگار او رشد کرده باشه. فانبته الله نباتا حسنا، خداوند تبارک و تعالی او را پرورش داده باشه و در دامان رحمت پروردگار او پرورش دیده باشه. هر کس هم خود صلاحیت نداره که مستقیم خداوند تبارک و تعالی او را پرورش بده و او را انبات بکنه به انبات حسن، رشد بده به رشد حسن، مگر حضرات انبیا علیهم الصلاة و السلام. اینها قانوندانهای الهیه که در مکتب پروردگار به تحت خود عین بلاکیف پروردگار اینا رشد کرده و اینا دانسته و رسیده شده. پس ضرورتی هست به این که علاوه بر قانون
یک معلم قانون و یک قانوندان هم باشه، تا ای که ما و شما به خاطر فهم او قانون، استخراج مسائل جزئی از او قانون، بریم به طرف او مراجعه بکنیم. لحاظا عقل ضرورت بعثت حضرات انبیاء علیهم السلام بیان میکنه و لازم میدانه که حتما با کتاب معلم کتاب هم باید باشه، با قانون قانوندان هم باید باشه که خداوند تبارک و تعالی او را آگاه کرده باشه، او را تربیه کرده باشه و او با افعال خود، با اقوال خود، با تقریرات خود که حدیث می باشه، سنت پیغمبر علیه السلام می باشه، به طور مثال قرآن عظیم الشأن تشریح کرده باشه. کان خلقه القرآن. عایشه صدیقه ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها می فرماید بسته زندگی مبارک پیغمبر خدا علیه السلام می باشه شرح و تفسیر قرآن عظیم الشأن. اگر میخواهیم که قرآن عظیم الشأن خوب دریابیم و خوب بفهمیم و بدانیم، میبایست که به اقوال و افعال و تقریرات پیغمبر خدا علیه السلام مراجعه بکنیم، چون او میباشه که قانوندان پروردگار میباشه. هر کسی این صلاحیت نداره و باز او کسی که در مکتب رسول الله تربیه شده که اصحاب مبارکه، او کسی که در مکتب اصحاب مبارک تربیه شده که حضرات تابعین می باشه، او اشخاص میتونه که قرآن عظیم الشأن خوب دانسته باشه و خوب بیان کرده باشه. از طرف دیگر ضرورت بعثت حضرات انبیا از این جهته که انسان دو قسم مرض داره، یکی مرضهای جسمی و بدنی، دیگری مرضهای روحی. پادشاه یک کشور به خاطری که مردم را از مهلکه نجات بده، مردم را که به مرضهای جسمانی مبتلا می باشه، لازمه بر او وظیفه و خود همو حیثیت پادشاهی و قیم بودن او تقاضا میکنه که بیمارستان ها و شفاخانه ها و کلینیک ها تیار بکنه و باز موظف بکنه دکترهای را از طرف دولت که خدمت همین رعیت بکنه، خدمت همین مردم مریض بکنه. به همین گونه مرضهای روحی هم یک شفاخانه میخواه، هم یک طبیب و سرطبیب میخواه که شفاخانه مرضهای روحی می باشه. شریعت ها اطبای این شفاخانه می باشه حضرات انبیا علیهم السلام. لیکن مریض نسبت به دکتر و در مقابل دکتر سه گونه رفتار داره. یک مریض هست که من خود علاج خود میکنم، خود خبر دارم که به خاطر سردرد چی خوبه، به خاطر فلان چی خوبه، خود میگم من خود علاج میکنم، بالکل احتیاج به نیه، طبیب نیه. این نفر میگه احتیاج به پیغمبر نیه، خود که هست عربی رو میفهمم، خود عربم، پس خود همونطوری که لازم باشه عمل میکنم. یک گروه دیگه او تو گروه از مردمه که با طبیب کلنجار میره، با طبیب از راه مخاصمه پیش میره. او میگه که این کار نکن، به ضد او همین کار میکنه. طبیب میگه که همین خود نسخه که تجویز کردم همین بخور و چیزی هم پرهیز بکنه. طبیب میگه که به این طرح اینا رو انجام بده، مأمور بهی ها و منهیات انجام نده، پرهیز کو از خود منهیات. اما این برخلاف نسخه طبیب عمل میکنه.
او چیزی را که به ضرر روی ترشیه، تندیه، این روغنای امروزه و دیگه او رو میخوره. شرايين قلب زور بسته شده میره، لوله های قلب زور چربی گرفته میره، گرده ها همینطور از کار افتاده و ضعیف شده میره. چرا؟ به خلاف تجویز طبیب عمل میکنه، به خلاف نسخه طبیب عمل میکنه، بالعکس و بالضد این کار میکنه. و یک گروه دیگه، یک مریض دیگه که خود خور مثل مرده بری به پیش طبیب دراز کشیده، هر چه که تو می همین نسخه تا چند بخورم، چیزی که او گفته که از این گولی چند تا، از این شربت چی چیز، از این چیز پریز کردن، همون طبقم که از او چی میکنه، با موافق گفته طبیب او رفتار میکنه، با موافق گفته پیغمبرها او عمل میکنه که این کار انجام بدم و از این چیزها اجتناب بکنم. این را تقوا گفته میشه. او دو نفر اول و دو گروه اول او رفته به ورطه هلاکت رفته. او خود خور هلاک کرده، مریضه، لیکن مریضی خود خور نمیفهمه، میفهمه خود خور معالج مریضی خود خور تلقی میکنه، میفهمه به دکتر میره ولیکن نسخه دکتر او طرف مندازه، به خلاف نسخه دکتر عمل میکنه. اینا همگی در پرتو هلاکت و در معرض هلاکت. اگر ابو جهل، اگر ابو لهب، اگر عبدالله ابن ابی منافق، کسی که با طبیب کلنجار رفت، به خلاف گفته طبیب عمل کرد، او دیگه حتما ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ان الذين كفروا طبعا کرکه لهم عذاب علیم. از بر از اون عذاب عظیمه، از بر از اون عذاب علیمه. او بالکل صلاحیت نداره، آخر به اندازه میرسه که طبیب میگه که این علاج نداره. چرا؟ مخالفت کرده دیگه. خود از او ان الذين كفروا سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. چرا؟ این خباثت کرد، این مخالفت کرد، به طبق گفته طبیب روحانی به طبق او عمل نکرد، خود او عمل نکرد، به جای رسید که طبیب میگه ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم غشاوه. این نفر هلاک شد، این دیگه چیزی نداره، دیگه تداوی نداره، به دستای خود به هلاکت انداخت. این ضرورت بعثت حضرات انبیا علیهم السلام که در این شفاخانه روحی روح تزکیه بکنه، روح علو و تعالی ببخشه و به خداوند تبارک و تعالی نزدیک بگردانه. در این حال گفتیم که شریعت ها با همدیگر اختلاف میتونه داشته باشه و داره شریعت ها با هم دیگر اختلاف، و این اختلاف ها نه از جهت ایه که ندانسته باشه پروردگار معاذ الله مصلحت بنده ها را، نه، بلکه دیگه وجهه. همین مصلحت تقاضا میکنه که اختلاف شریعت ها باشه، مصلحت و عقل تقاضا میکنه که نسخ ها باشه، منسوخیت ها باشه، چی در یک شریعت و چی یک شریعت نسبت به شریعت دیگر. چرا؟ با خاطری که شریعت ها دو جنبه داره، یکی جنبه غذایی، دیگری جنبه دوایی. همین ما و شما انسان ها هم غذا میخوریم و هم دوا میخوریم. او کسی که مریض هم دوا میخوره و غذا میخوره. او کسی که سالمه گاهی اوقات که مریض میشه، یعنی غذا لازم و لابودی یک انسان میباشه. شریعت ها جنبه غذایی و دوایی داره. حالا بیایم سعی کنیم دوا و غذا رو، که آیا غذاها به اعتبار افراد مختلف، به اعتبار سنین مختلف فرق میکنه یا نه؟ دواها، مرض یک مرضه، این بچه کودرم سرما زده، یک آدم کلانرم سرما زده.
این بچه خوردم که از یک مرض به او آمده، عین این مرض به یک نفر کلان هم آمده. حسین میکنه که اگر به بچه خورد غذایی که میدیم اول از شیر شروع میشه. غذای بچه خورد شیره تا به یک چند ماه. این دیگه صلاحیت نداره که بیایم به او نان بدیم. نان بدی خفه میشه، نان بدی به گلو از او میبنده، از بین میره، هلاک میشه. او صلاحیت نداره بیشتر از این چیزه. هرچی که بچه و این طفل کلانتر شده میره و ماهای بیشتر از عمر او مگذره، به اون اندازه استعداد ازی بیشتر شده میره، تا ای که به غذای نرمتر، شعله دگه به این چیزها او عادت میکنه. به یک سن میرسه که اگر به او سن باز به او شیر بدی، شیر سبب میشه از برای که سوء تغذیه پیدا بکنه این بچه. تنها شیر کافی از اون نیه. پس یک زمانی بود که به جز شیر او به هلاکت میفتاد. حالا یک زمانی که فقط تنها شیر او را به سوء تغذیه مواجه میکنه. دوا هم به می ترتیب که دوای سردرد یک بچه خورد یا تب یک بچه خورد تا دوای تب یک جوان و یک نوجوان با هم دیگر فرق داره. بزی هم اکسپکتورانت میده، بزی هم اکسپکتورانت میده، شربت سینه و شربت کوکو و سرفه، لیکن اجزای دوایی که به اویه تا اجزای دوایی که به ایمه باشه. گولی که به بچه خورد داده میشه تا به گولی که به یک جوان و نوجوان داده میشه زمین تا آسمان فرق میکنه. که اگر به بچه خورد ما بیایم همون شربت کلان ساله ها رو بدیم، خب بچه شاید که به مرض شوک و دگه مبتلا باشه، شاید بچه از دست بره. اگر به یک جوان و نوجوان ما شما بیایم شربت یا مثلا خود قرص آسپرین خردساله ها یا مثلا همون تبر خردساله ها رو بدیم که او یکی بخوره بالکل مثل که هیچ چیز نخورده باشه. پس هر سن، هر مرتبه سنی تقاضای یک نوع غذا، تقاضای یک نوع دوایر میکنه. و امت ها هم از اون اول که شروع میشه زندگی از اونا همینطور زندگی عادی ساده. پس قوانینی که نسبت به او زندگی وضع میشه او هم کمتر و مختصرتر، تا ای که رشد میکنه و کنتم خیر امت اخرجت للناس. امت پیغمبر خدا علیه السلام همو امتیه که در همین مرتبه امتها ای به سن رشد و بلوغ رسیده. امتهای دیگه گفتیم زندگی یک نفره که تنها می باشه، تا زندگی یک دو زوج جوان، تا زندگی او کسی که باز علاوه بر زن و شوهر اولاددار می باشه. خب زمین تا آسمون فرق میکنه. او به یک نان سیر میشه، ای به 2 نان سیر میشه، ای به 10 نان سیر میشه. پس فرق میکنه مراتب و حالات زندگی. به او کس یک قانون نامه مختصر هم کفایت میکنه. به این هرچه زندگی پیشرفته تر میشه چون شیطان دخیل تر میشه در او زندگی، پس قانون نامه باید وسیع تر باشه، قانون نامه باید کلانتر باشه. و این نمی باشه مگر شریعت مقدس اسلام که و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من. چرا؟ به خاطری که تمام ادیان خلاصه شده در شریعت مقدس اسلام، بلکه علاوه بر ادیان دیگه بعض قوانین دیگه که امت تقاضا میکنه و این مردم تقاضا میکنه افزوده شده در زندگی نامه دنیوی و اخروی او. به خاطر سعادت دنیوی و اخروی او قانونهای دیگه هم افزوده شده. از این جهت عقل همی را تقاضا میکنه که
شریعت ها بیاید منسوخ بشه یکی به وسیله دیگر، زیرا غذاها یکی به یکی دیگر تبدیل میشه. این دلالت بر حذاقت طبیب میکنه، نه بر عدم مهارت طبیب. طبیب هنگامی که مریض به پیش او بره مرحله های تداوی مختلف داره به خاطر قلع و قمع این مرض. از اون اول هم میتونست که این نسخه رو تجویز کنه، میدانستم، ولیکن طریقه و تعامل خود همین تداوی همین چیزه که در مرحله اول تا مثلا دوای تبرکلوز میگم یا ای که بعض مرضهای دیگه که کورس میباشه به 2 ماه اول این چیز خورده میشه دواها، به 2 ماه دیگه این چیز تجویز میشه طرف دکتر، به 2 ماه اخیر این چیز تجویز میشه طرف دکتر. دواها فرق میکنه. آیا همین تبدیل نسخه از جانب دکتر این دلالت بر نادانی دکتر میکنه، دلالت بر عدم حذاقت و مهارت دکتر میکنه، یا ای که دلالت بر کمال مهارت می دکتر میکنه؟ عرق و عقل میگه که این دکتر ماهره، میدانست مصلحت از اول که باید اول چنین باشه، دوم چنان باشه و سوم مرحله ای طور باشه. پس تغییرات شریعت ها تقاضا میکنه که نسخ ها بیاید، تبدیل نسخه ها و تبدیل قوانین بیاید تا ای که طبق اون صلاحیت ها و استعدادها باشه. اگر شریعت مقدس اسلام اینو شریعت ساده و مختصر حضرت آدم علی نبینا و علیه السلام می بود که 2 نفره 100 نفره بیشتر نیه، خود نه اولاده از اونا 10 کس نیه، چی گون میکنه؟ این مثل ایه که همون لباس زمان طفولیت یک نفر قمون نفره لیکن رشد کرد کلان شد، بیم زمان طفولیت و همون لباس را که داره گیر ببر از او بکنه. این خونه میشه که لباس طفولیت یه بچه را به طور یادگار نگه میداره مادر او، یعنی یادگار زمان طفولیت. اما اینطوریه که ببر یه بچه 15 ساله بیا همین لباس 2 سالگی از رو ببر از او بکنه یا 5-6 سالگی از رو ببر از او بکنه. خب لباس پاره میشه، لباس صلاحیت نداره، خود این نفر صلاحیت نداره، صلاحیتش خیلی بالا شده، مرتفع شده از اینکه بیا این لباس زمان 2 سالگی و 5 سالگی خود بپوشه. شریعت ها هم به می طریقه و به می ترتیبه که به حسب استعداد امت ها پیغمبرها می آید. پس پیغمبر آخر الزمان که بعد از او دیگه پیغمبر نمی آید، برترین پیغمبر بر پیغمبرهای دیگه، امت او مستعدترین امت ها و با استعدادترین امت ها نسبت به امت های سابقه بوده. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین.